سلام، وقت همگی بخیر. من اومدم با اولین ویدئوی تاریخ معماری. تو این قسمت میخوام اولین دوره معماری یعنی معماری پیش از تاریخ رو واسهتون توضیح بدم. سوالی که واسمون پیش میاد اینه که پیش از تاریخ یعنی چی؟ پیش از تاریخ یعنی دوره‌ای که هنوز کاغذ و قلم یا همون خط اختراع نشده بوده و چیزی از تاریخ به صورت مکتوب نبوده. معماری پیش از تاریخ اولین سرپناه بشر غارها بودن که البته از غارها بیشتر تو فصل سرما استفاده می‌کردن. دلیلی هم که فهمیدن انسان‌ها اولین سرپناهشون غارها بودن وجود و کشف نقاشی‌ها توی غارها بوده. یه توضیح جالب که در مورد این نقاشی‌ها هست اینه که این نقاشی‌ها واسهشون جنبه تزئینی نداشته. چرا؟ چون که کشف این نقاشی‌ها ته غارها بوده، روی دیوار و سقف‌ها. و دلیلی هم که این نقاشی‌ها رو روی ته غارها و روی سقف و دیوار می‌کشیدن این بوده که انسان‌ها می‌خواستن اون حیوانات مد نظرشون رو تحت اختیار خودشون در بیارن و به اون حیوانات چیره بشن و یا اینکه میخواستن با کشیدن این نقاشی‌ها باعث بیشتر شدن اون شکار مورد نظرشون بشن. 2 غار معروف تو دوره پیش از تاریخ وجود داره. یکی غار آلتامیرا در اسپانیا و دومیش غار لاسکو در فرانسه. میایم جلوتر میرسیم به دوره نوسنگی. اینجا دیگه بشر پیشرفت کرده و به جای شکار میاد روی میبره به اهلی کردن حیوونا و کارشون میشه کشاورزی و دامپروری. و یکی دیگه از پیشرفت‌های چشمگیری که داشته این بوده که دیگه میان برای خودشون از شاخ و برگ درخت‌ها انسان‌ها سرپناه درست میکنن و سرپناه‌ها و خونه‌هایی که اون موقع ساختن به شکل مدور بوده. اومدن شبیه سازی کنن به خورشید و ماه. حالا شاید بپرسین چرا؟ چون که چیزی که میپرستیدن اون زمان خورشید و ماه بوده، برای همین میخواستن خونه‌هاشون رو شبیه به خورشید و ماه بسازن. نمیدونم در مورد دولمن ها چیزی رو شنیدین یا نه. دولمن ها یک سری سنگ فراش ها بودن توی اروپا که 2 سنگ به عنوان پایه و یه سنگ بزرگ به عنوان سقف روی هم قرار داشتن. ارتفاع هر کدوم از این دولمن ها 1.5 متر الی 2 متر بوده. کاربری که این دولمن ها داشتن این بوده که به عنوان مقبره و یک کاربری مذهبی بوده. یکی دیگه از معروف ترین بناهای پیش از تاریخ استونهنج ها هستن. استونهنج ها توی انگلیس قرار دارن که از 120 قطعه سنگ 5 متری به وزن 50 تن تشکیل شدن. کاربری این استونهنج ها به عنوان رصدخونه بوده و نوع اتصالشون هم اتصال کام و زبانه بوده. برسیم به خاورمیانه و مهمترین آثار دوره پیش از تاریخ چاتالهیوک. چاتالهیوک در آناتولی ترکیه قرار داره، مربوط به 6000 سال قبل از میلاده. اولین شهرسازی بوده که همه خونه ها به هم چسبیده شده بوده. نخستین تلاش بشر برای پیریزی. چاتالهیوک دارای یک نقشه از پیش تعیین شده اما غیر منطقی و فکر نشده ای هست. جنس دیوارهای چاتالهیوک از خشت خامه و کفش خاک کوبیده. بین این خونه ها به هم چسبیده یه سری حفره ها حیاطایی وجود داشته که محل جمع آوری زباله هاشون بوده. یک زندگی شهری بدون هیچ کوچه و خیابانی. شاید برای ما خنده دار به نظر بیاد ولی برای مردم چاتالهیوک یک سری مزیت داشته. اینم این بوده که اگه به شهرشون حمله می شده، شما فرض کنید فقط یک حصار بوده، راحت میتونستن حصار رو خراب کنن و شهرشون رو تصرف کنن. اما اینجوری اگرم حمله پیش می اومده، زمانی که یک دیوار رو خراب میکردن به یک اتاق یا یک دیوار دیگه می رسیدن. این نکته امنیتی برای مردم چاتالهیوک بوده. چاتالهیوک برای خونه‌هایی به هم چسبیده و جالب.
شما فرض کنید میخواستین برین خونتون، باید از روی پشت کلی خونه میگذشتین تا برسیم به خونه خودتون. خب ممنون ازتون که تا انتهای ویدیو همراه من بودین. اینم از اولین قسمت معماری پیش از تاریخ. امیدوارم مطالب براتون مفید واقع شده باشه. ممنون میشم لایک کنید و نظراتتون رو برام کامنت کنید. قسمت بعدی هم در مورد معماری بین النهرینه. پیج منو حتما دنبال کنید و به دوستاتون معرفی کنید. شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.